قرار بود اون روز هم یک روز عادی باشه توی میسیسیپی. چند تا بچه کنار رود داشتن با هم بازی میکردن که متوجه یه چیزی توی آب میشن. اول فکر میکنن یه شیئی، چوبی، چیزیه، اما وقتی اون چیز بهشون بیشتر نزدیک میشه خیلی میترسن. 2 تا پا از آب زده بود بیرون و حالا احتمال میدادن که جسده. بدو میرن بزرگتراشون رو صدا میکنن. بزرگتراشون میان و جسد رو از آب میکشن بیرون. دور تا دور بدن با سیم به هم بسته شده بود. جسد برهنه بود. چیز زیادی از صورتش باقی نمونده بود. مشخص بود که یک گلوله به سرش اصابت کرده و چشم راستش کامل از حدقه در اومده بود. همچنین بدن مقتول پر از آثار کبودی و زخم بود. مسلماً به خاطر زیاد موندن توی آب بسیار ورم کرده بود و چهره به هیچ عنوان قابل شناسایی نبود. قبل از شروع پرونده میخوام یه استاپ بدیم اینجا و یه صحبتی با شماها داشته باشم. این 50مین ویدیویی هست که من دارم برای شما رکورد میکنم و این به این معناست که ما 50 تا ویدیوی جنایی رو تا الان با هم دیگه بررسی کردیم. برای چی میخواستم اول ویدیو استاپ بدم؟ میخوام ازتون تشکر کنم. قطعاً کیفیت محتوایی که من اوایل آپلود میکردم مثل کیفیت ویدیوهای امروز نیست و ویدیوهایی که در آینده آپلود خواهم کرد مسلماً بهتر از امروز خواهد بود. خیلی از شماها از اولین ویدیویی که من آپلود کردم با من همراه بودید. من کامنتتون رو میبینم و تو ذهنم هستید، هرگز فراموش نمی‌کنم. با صبر و حوصله تمام کاستی های چنل رو تحمل کردید. اگر جایی صدای موزیک زیاد بود، اگر جایی بک‌گراند منو دوست نداشتید، اگر توی ادیت ویدیو مشکلی بود، تمام عیب و ایرادها و نقصها رو با صبر و حوصله تحمل کردید تا امروز من بتونم محتوای بهتر از قبل به شما تحویل بدم. واقعا ممنونتونم که همراه من بودید. این خیلی برام ارزشمنده و اگر همراهی شماها با من نبود امروز ما ویدیوی 50 رو نداشتیم. در این 50 ویدیو فقط به من عشق دادید، کامنت های جذاب گذاشتید، حمایت کردید و باورتون نمیشه حضور تک تکتون، چه دوستانی که کامنت میذارید، چه اونایی که اهل کامنت گذاشتن نیستن، میان میبینن یه لایک میکنن یا حتی لایک هم نمیکنن اما میبینن. نمیدونید چقدر برای من با ارزش این حضور. حالا یوتیوب برای من تبدیل شده به یک کامیونیتی که پر از دوستای ایرانیه و میتونیم لابلای پرونده ها با هم گپ هم بزنیم و البته مثل همیشه توی کامنت سکشن بعد از هر ویدیو. به قولم هم عمل کردم تو ویدیوی قبلی. نمیخواستم امروز با چارلی رکورد کنم، یه مقدار تایمم محدود بود برای ستاپ، ولی دیدم ویدیوی 50 میخوام از شما تشکر کنم. شما هم که خیلی چارلی رو دوست دارید، خب چرا که نه، این ویدیو هم با چارلی میگیریم. من در این مدت که وارد یوتیوب شدم فکر میکنم الان کمتر از 6 ماهه که چنل رو راه اندازی کردیم. خیلی چیزها از شما یاد گرفتم. امیدوارم من هم تونسته باشم یه چیزی یا چیزهای کوچیکی به شما یاد داده باشم. مثلا خیلی از اصطلاحات فارسی رو به من درستش رو یاد دادید اگر جایی چیزی رو اشتباه تلفظ میکردم. اینو یاد گرفتم، ازتون شناخت نسبت بهتون پیدا کردم که ویدیوهای طولانی رو خیلی بیشتر دوست دارید. این رو ازتون یاد گرفتم که از صداهای اضافه توی ویدیو بدتون میاد، چون خیلیاتون موقع کار یا موقع خواب ویدیوها رو گوش میکنید و هر گونه صدای اضافی اذیتتون میکنه. این رو فهمیدم که خیلی پرونده هایی با پایان باز رو دوست ندارید و دوست دارید همیشه حل شده باشه و خیلی چیزهای دیگه. این دوستی که با هم داریم در این فضا بسیار برای من ارزشمنده. بریم سراغ پرونده. میخوایم بریم به میسیسیپی سال 1921. توی این پرونده من قراره برای شما خیلی محتوا آپلود کنم. البته من همیشه مکسیمم
عکس و ویدیوهایی که قابل پخش کردن، قابل انتشار هست رو توی ویدیوها میذارم براتون. اگر گاهی توی برخی از ویدیوها محتوا کمه، دیگه خارج از دست منه. برای اون که سر همین حد محتوا بود، اما امروز محتوا خیلی داریم. میخوایم با یک دختری آشنا شیم به نام مامی کارتن. مامی با این مدلی که اینجا براتون مینویسم اینجوری نوشته میشه، اما همون مامی خونده میشه. مامی وقتی 2 سالش بود با خانواده‌اش میان و به شیکاگو نقل مکان میکنن. خب این مهاجرت یک استپ خیلی بزرگ بود، هم برای خانواده‌اش و هم برای مامی. از یک شهر خیلی کوچیک اومده بودن داخل شیکاگو، داخل یک شهر بزرگ. حالا خیلی چیزها رو باید توی این شهر یاد میگرفتن و سن مامی هنوز خیلی کم بود برای تحمل کردن سختی‌های یک فرد مهاجر. خانواده خیلی نرمال و معمولی داشت. من هیچ نقطه یا بخش تاریکی توی زندگی با خانواده‌اش پیدا نکردم. از این خانواده هایی بودن که همیشه تابستونا خونشون شلوغ میشد و کلی از اعضای فامیل و دوستا اگر که اومده بودن به شیکاگو میمادن خونه اینا، چند هفته چند ماه میموندن و یه جورایی همیشه دور و برشون شلوغ بود. خب این شلوغی برای مامی تا حدی وقتی کوچیک بود لذت بخش بود، اما سنش که یکم میره بالاتر دیگه نمیتونه این شلوغی رو تحمل کنه. دلش میخواست زندگی خودش رو تشکیل بده و برخلاف اکثر ازدواج هایی که اون زمان فرهنگ بود توی کالچرشون بود که حالا ازدواج کنیم 5 تا 6 تا 10 تا بچه به دنیا بیاریم، مامی دلش میخواست یک فرزند به دنیا بیاره. یعنی یه جورایی بیزار شده بود از اون خانواده‌ای که همیشه دورشون پر آدم بود. بعد از اینکه درسش تموم میشه با یک جوونی ازدواج میکنه، با یک آقای جوونی به اسم لوئیس تیل. حاصل ازدواج مامی و لوئیس یک پسری میشه به نام امت. اما توی همون اوایل ازدواج، زندگی مشترکش با لوئیس، میفهمه که لوئیس یک مرد بسیار خشن، از این مردهایی که دست بزن داره، خیلی زور میگه، خیلی خشمگینه، از هر بهانه‌ای استفاده میکنه تا مامی رو کتک بزنه. زندگی با همچین آدمی خیلی سخت بود و مامی هم از این اخلاقهایی نداشت که این میزان از خشونت رو تحمل کنه، فقط با این تفکر که حالا همسر منه، دهن در و همسایه رو نمیشه، بس من باید تحمل کنم. بعد از چند بار که این خشونت ها رو از لوئیس میبینه، میره و ازش شکایت میکنه. اینجا امت خیلی سنش کمه و اصلا این خاطرات رو به یاد نداره. دلیل اصلی شکایت مامی از لوئیس پسرش بود. پیش خودش میگفت این مرد وقتی با من که همسرشم اینجوری رفتار میکنه، اگر امت بعدم بزرگ بشه با اون میخواد چجوری رفتار کنه، ممکنه اون بچه من رو هم بزنه. و خب اینطوری هم بود. یعنی لوئیس خیلی علاقه نداشت اصلا به امت. در کمال تعجب بعد از اینکه شکایت میکنه دادگاه حکم خیلی عجیبی میده. به لوئیس میگه خب تو به خاطر این خشونت خانگی که انجام میدی 2 تا راه داری، 2 تا آپشن داری، یا بری زندان یا به آرمی جوین شی، ملحق شی. من نمیدونم این چه حکمیه، یه نفر داره خشونت خانگی انجام میده و باید بره زندان، دیگه آپشن دادن نداره. به هر حال لوئیس از اونجایی که میشه حد زد آرمی رو انتخاب میکنه. پیش خودش میگه که زندگی توی زندان خیلی سخته، میرم آرمی، تازه هیستوری هم واسه خودم درست میکنم، یه بک‌گراندی هم درست میکنم، به عنوان مرد ارتش رفته. اما توی جولای 1945 خبر مرگ لوئیس رو به مامی میدن. یه نامه براش میفرستن، میگن که همسرت مرده و یه سری وسایل شخصی رو هم میفرستن براش. این لوازم شخصی چیز مهمی نبود، چند تا تیکه لباس بود به علاوه یک حلقه‌ای که لوئیس همیشه دستش میکرد و یه سری حروف روی این حلقه نوشته شده بود. اما بعد از چند ماه میفهمه که لوئیس به جرم تجاوز و قتل توی آرمی اعدام شده. یعنی در حالی که توی ارتش بود به یکی تجاوز کرده بود، به قتل رسونده بودش و برای همین اعدامش کرده بودن. اونطوری نبودش که به مرگ طبیعی بمیره یا توی حالا جنگی چیزی. با توجه به خصوصیات اخلاقی که ما تا اینجا از لوئیس دیدیم و بک‌گراند خیلی بدی که داشت، حتی تا قبل از مرگش به خاطر تجاوز و قتل اعدامش کردن، مامی تصمیم میگیره هیچی راجع به لوئیس به امت نگه وقتی امت بزرگتر میشه و
طبیعتاً راجع به پدرش شروع میکنه سوال پرسیدن. به امت بگه پدرت رفت توی ارتش و جونش رو توی جنگ از دست داد. اصل ماجرا رو نگه. اون حلقه رو هم نگه میداره، نمیفروشه. حلقه طلا بود. نگه میداره، نمیفروشه، به خاطر اینکه حالا امت بزرگ میشه بدتش به امت و بگه این یادگاری پدرته. میدونید دوست نداشت حالا که دیگه امت پدرش توی زندگیش نیست خاطره بدی ازش براش به جا بذاره. با اینکه حالا پدرش واقعا آدم عوضی بود، دوست داشت پسرش با یک خاطره خوب از پدرش بتونه زندگی کنه. یک مقدار با هم میخوایم دوران کودکی امت رو بررسی کنیم. گفتیم که امت هم توی شیکاگو به دنیا اومد. هرگز پدرش رو ملاقات نکرد. در واقع خیلی سنش کم بود. هنوز 1 سالش نشده بود و هیچ مموری از پدرش نداشت. این رو هم بگم امت رو بوبو صدا میکردن. هم مامی بوبو صداش میکرد، هم یه سری از اطرافیان و نزدیکا. اگر جای من در طول پرونده بوبو صداش کردم تعجب نکنید. بوبو یا امت، بوبو اسم مستعارش بود، نیکنیمش بود. دلیل این اسمم به خاطر این بود که وقتی بچه بود به فلج اطفال مبتلا میشه و همین باعث میشه که توی گفتارش یه مقدار ایراد و نقص به وجود بیاد. البته بعدها که بزرگ شد این نقص و ایراد رفع شد، ولی خودش که کوچیک بود خودش رو بوبو صدا میزد. نمیتونست، حالا من نمیدونم بوبو به امت چه ربطی داره، بچه‌ن دیگه با نمک این رفتارشون، نمیتونست اسم خودش رو امت صدا کنه. بوبو میگفت این اسمم روش موند، یعنی مادرش تا موقعی که امت همجوری بزرگم شد دیگه بوبو صداش میکرد. اون محله‌ای که توش زندگی میکردن در شیکاگو یک محله خوب بود و مخصوص سیاه‌پوستا بود. میشه گفت سیاه‌پوست‌های حتی با وضع مالی خوب توی اون محله بودن. چرا من میگم محله مخصوص سیاه‌پوست‌ها؟ ما الان دیگه توی سال 2024 کمتر میبینیم که توی کشوری محله‌ای باشه بگیم اینجا سفیدپوستان، اینجا سرخپوستان، اینجا سفیدپوستان. اما خب کیس قدیمیه دیگه. اون زمان نژاد پرستی بیداد میکرد. به خاطر همین موضوع نژاد پرستی معمولاً سیاه‌پوستا حق نداشتن برن توی محله‌ای که مخصوص سفیدپوستا هست و مغازه برای خودشون بزنن. حالا هرچی، یک مغازه‌ای بزنن که خدماتی ارائه بدن، حتی یک گروسری شاپ تأسیس کنن، هیچی. و اکثرا توی محله‌ای که امت و مادرش بودن سیاه‌پوستا زندگی می‌کردن. همه مغازه‌ها، همه فسیلیتی ها در دسترس بود. سالن‌های زیبایی، داروخانه، سالن‌های غذاخوری، همه چی. یک مقدار میخوام از وضعیت جامعه در اون زمان، وضعیت شهر و موضوع نژاد پرستی توی این پرونده بیشتر براتون صحبت کنم، چون بیس اصلی پرونده ما هم همینه. میخوام که بتونید خیلی خوب فضای کیس رو درک کنید. ببینید چندین سال قبل میلیون ها فرد آفریقایی آمریکایی مهاجرت دست جمعی کردن به شهرهای مختلف آمریکا که اسمش مهاجرت بزرگ شد. به عنوان مهاجرت بزرگ در تاریخ شناخته میشه. و مخالف این محرومیت هایی که وجود داشت، این جداسازی، خشونت های نژاد پرستانه بودن. خب طبیعتاً با مخالفت سفیدپوست ها روبرو شدن. یعنی باور سفیدپوست ها این بود که نه، شما میاید کارهای ما رو میگیرید، موقعیت‌های ما رو میگیرید، میاید به زنهای ما تجاوز میکنید. این باورهای غلطی که همچنان هم ما راجع به خیلی از مهاجرها توی خیلی از کشورها متاسفانه میبینیم. چون این مهاجرت، تعداد مهاجرین در واقع زیاد بود، سفیدپوستان نمیتونن اینا رو بیان بیرون کنن و نمیخواستن هم که یک جنگی بینشون به وجود بیاد. اما میان بخش‌هایی از شهر رو توی مناطق رو جدا میکنن، یک نوار سیاه رنگ باریکی میکشن، یه سری مناطق خیلی فرسوده و دور افتاده که بیشتر در جنوب شهر هم بود و میدن به سیاه‌پوستا، میگن شماها اینجا میتونید زندگی کنید، از این قسمت حق ندارید بیاید بیرون. که این واقع اسمش کمربند سیاه یا همون بلک بلت هست. اگر که حالا دوست دارید بیشتر راجع به بلک بلت اطلاعات کسب کنید، میتونید بعد از ویدیو برید راجبش تحقیق کنید. من تا همین حد این نگه میدارم، نمیتونم بیشتر از این توضیح بدم چون وقت ویدیو خیلی طولانی میشه. اما خواستم یه ذهنیت کلی بهتون بدم. جنگ جهانی دوم به وجود میاد و حالا کشور نیاز داشت به نیرو، به سرباز. خب خیلی از سیاه‌پوستا دعوت میشن که برن و توی این جنگ جهانی دوم به کشورشون خدمت کنن.
الان دیگه به رسمیت شناخته شده بودن. موقعی که بحث جنگ میشه میتونن برن، شده بود میهنشون آمریکا و خب شرکت کنن و خدمت کنن به اون میهن. اما در کمال تعجب و ناباوری و تأسف، وقتی که از جنگ برمیگشتن یا حتی وقتی که جنگ جهانی تموم شد، همچنان با همون تبعیض‌ها دوباره روبرو می‌شدن. خیلی عجیبه. شما ولکام هستی توی یک کشوری تا زمانی که بری و توی آرمیشون به جنگی، جونت رو بذاری کف دستت، زندگیت رو از این رو به اون رو کنی. آسیب‌های جنگ آسیب‌های واقعا شوخی برداری نیست. به محض اینکه جنگ تموم میشه دوباره برگردی سر خونه اولت و ببینی که مردم دارن به خاطر رنگ پوستت تو رو مسخره میکنن، تو رو از خیلی از حقوقهای اولیه آدمی، هر انسانی باید این حقوق داشته باشه، محروم میکنن و بهت زور میگن، جنایت میکنن و قانون هم پشتشونه. خب فضا اینجوری بود اون زمان. همونطوری که میدونیم بعد از جنگ وضعیت اقتصادی کشورها خیلی به هم میریزه دیگه. این به این معنا بود که مردم از نظر مالی خیلی پسرفت کرده بودن و جالبه دلیل این پسرفت رو جنگ نمیدونستن. میگفتن سیاه‌پوستایی که اومدن تو کشور ما اینا دارن شغلای ما رو میگیرن، کارای ما رو میگیرن و ما نمیتونیم درآمدزایی کنیم. علنا افراد سیاه‌پوست رو شهروند درجه 2 یا حتی درجه 3 میدونستن. از همون زمان جنگیدن خیلی از سیاه‌پوستا بر علیه این جداسازی و تبعیض‌ها شروع میشه که خب تا به امروز، تا سال 2024 ما میدونیم که قراره راه خیلی طولانی و درازی رو پیش رو داشته باشن. حالا تازه شیکاگو توی اون زمان جزو شهرهای خوب بود. میگم بهتون یه سری مناطق داشت که سیاه‌پوستا اجازه داشتن برای خودشون مغازه تأسیس کنن، رستوران تأسیس کنن و افراد سفیدپوست لطف میکردن، منت به سرشون میذاشتن، اجازه میدادن که اینا نفس بکشن تو شهر. وضعیت زندگی افراد سیاه‌پوست توی شهرهای دیگه خیلی افتضاح‌تر بود. مثلا توی خیلی از شهرها گزارش داده میشد، مدام این اخبارش پخش میشد که سفیدپوستا خیلی راحت به سیاه‌پوستا شلیک میکنن و حتی بابت این کار مجازات هم نمیشن، هیچ حکمی نمیگیرن، اصلا دادگاه نمیرن، هیچی. و دلیلشون چی بود؟ دلیلشون این بود که این شخص سیاه‌پوست به من بد نگاه کرده. خیلی عجیبه. شما راه بری یه نفر رو بزنی بکشی، با تیر شلیک کنی بهش و بگی چون داشت به من بد نگاه میکرد و قانون هم بگه بله بله شما درست میگی. فضای شهر رو داشته باشی تا اینجا توی پرونده. دوباره میخوایم برگردیم به دوران کودکی و کلا زندگی بوبو. بابا به عنوان یک کودک 7 ساله 8 ساله بسیار شوخ بود و البته مسئولیت پذیر. روحیه خیلی قوی داشت. به هر حال توی جامعه این حرف و حدیث رو زیاد میشنید که تو بابا نداری یا حالا یه سری گاسیپ میشنید، اما اهمیت نمیداد. اون چیزی که براش مهم بود زندگی با مادرش بود و علنا عاشق مادرش بود. مامی هم عاشق بابا بود. خب طبیعتا مادرش مجبور بود کار کنه، بیش از حدم کار کنه. یعنی در حالی که مادرش بیشتر از 12 ساعت در طول روز کار میکرد، بابا از سنین بسیار جوانی، 7 سالگی، 8 سالگی، 9 سالگی سهم کامل خودش رو راجع به مسئولیت‌های خونگی به عهده داشت. تمام کارهای خونه رو میکرد. میگفت مامان تو آلردی داری بیرون از خونه خیلی کار میکنی و زحمت میکشی و پول تهیه میکنی. مسئولیت کارهای خونه به عهده منه. وقتی مامی میومد خونه میدید خونه تمیزه، حتی از سن خیلی کم آشپزی یاد گرفته بود و یه سری غذاهای ساده درست میکرد. لباسها رو میشست، خونه رو تمیز میکرد. هر کاری که شما باید به عنوان یک شخص دیگه توی خونه‌ای که زندگی میکنی انجام بدی، سهم توه، بابا به خوبی انجام میداد از سنین پایین. این خصوصیات اخلاقی بابا برای من خیلی جالب بود توی اون سن، توی اون زمان. اینکه یک پسر بچه‌ای این درک رو داشته باشه. برای چی میگم پسر بچه؟ چون متاسفانه هنوز من میبینم خیلی ها به فرزندانشون اگر که پسر باشه یاد میدن که تو باید بشینی و مثلا خواهرت کارهای خونه رو بکنی چون دختره. این تفکر خیلی تفکر اشتباهیه ولی هنوز خیلی جاها دیده میشه. حتی من توی همین چنل دیدم وقتی راجع به این مسائل صحبت میکنم بعضی عصبانی میشن و میان کامنت میذارن که زن برای زایمان، زن برای انجام کارهای خونه است.
من نمیدونم این مخاطبا حالا برای چی ویدیوهای منو میبینن با افکاری که من دارم. به هر حال جالبه، اما خیلی تفکر اشتباهه. لازم دونستم یه یادآوری کوچیک بکنم توی این ویدیو. شما اگر توی خونه، توی کارهای خونه مشارکت میکنید، اسمش مشارکت، اسمش انجام وظیفه است، اسمش کمک کردن نیست. حالا فرق نمیکنه این مشارکت بین دو همسرها باشه، بین پارتنرها باشه. به عنوان یک آقا اگر دارید برای همسرتون کاری انجام میدید، کمک نمیکنید بهش. شما هم توی اون خونه دارید زندگی میکنید و همسر شما وظیفه نداره صبح تا شب توی خونه کار کنه. شما دارید به عنوان یک شخص دیگه که جزو اعضای اون خونه هست سهم خودتون رو ادا میکنید. اگر که با پدر و مادرتون دارین زندگی میکنین، همینطور مادر یا پدر شما وظیفه این رو نداره که صبح تا شب کارهای توی خونه رو انجام بده. اگر هر از گاهی ظرفی میشورید، خونه رو تمیز میکنید، اتاقتون رو تمیز میکنید، لطف نمیکنید. ساده ترین کاریه که هر انسانی میتونه برای محیط زندگیش انجام بده. خب این تفکر هنوزم که هنوزه تو سال 2024 تو خیلی از جاها دیده نمیشه. اون زمان امت یا بوبو این تفکر رو داشت و من واقعا لذت بردم از چنین تربیتی که مامی انجام داده. خیلی برای من تحسین برانگیز بود. دوست داشتم که اشاره کنم توی این کیس به این موضوع. توی دوران مدرسه هم بوبو خیلی محبوب بود. ببینید بوبو وقتی یه مقدار سنش میره بالاتر و به اوایل دوران نوجوانی میرسه، مثلا هلوش 12-13 سال میشه، جثه‌اش از بقیه همسن و سالهای خودش خیلی بیشتر رشد میکنه. یعنی شما وقتی که بوبو رو میدیدید فکر میکردید، نمیفهمیدید یه پسر مثلا 13-14 سال است، 12 سال است، فکر میکردید یه پسر 17-18 سال است. خیلی اوقات خیلی از اطرافیان، خیلی از دوستاش و اوایل به خاطر این قد و هیکل یه مقدار درشت و بزرگتر بوبو رو مسخره میکردن، اما اون همیشه روی شاد و خوش و با جوک به بقیه نشون داد. جوک تعریف می‌کرد، حتی خودش راجع به هیکل خودش جوک می‌ساخت بقیه بخندن. خب به خاطر وضعیت نجات پرستانه‌ای هم که توی شهر و کلا کشور وجود داره، میتونید این رو هم حدس بزنید. مدرسه‌ای که بابا میرفت مخصوص سیاه‌پوست‌ها بود، اما تمام بچه‌ها توی مدرسه بابا رو دوست داشتن. بابا رو یک پسر شاد میدونستن، شیرین. دایره دوستاش خیلی بزرگ بود. میگفتن که بابا همیشه وقتی میاد یه چمدونم دستشه، یه چمدون جوک به اصطلاح، همیشه یه چیزی داره که تعریف کنه، ما رو بخندونه، خوشحالمون کنه. یک مقدار بیایم جلو و برسیم به آگوست 1955، روزی که عموی بزرگ بوبو به اسم رایت از میسیسیپی میاد توی شیکاگو تا یکی از اقوامشون رو ببینه. رایت اومده بود یه سری از فامیلا رو ببینه و پسر یکی از فامیلاشون رو برای تعطیلات با خودش ببره به میسیسیپی. ببینید اون زمان خیلی مد بود که بچه‌ها توی تعطیلات تابستونی، مدرسه ها که تعطیل می‌شد می‌خواستن برن برای حالا مثلا تعطیلات، میرفتن شهرهای اطراف اگر اقوامی داشتن و اونا رو می‌دیدن. خب مثل امروزه سفر با هواپیما یا قطار انقدر راحت نبود که شما بری آنلاین یه تیکت سری بخری و با یه دونه تاکسی سری بری به ایرپورت برسی و 2-3 روزه سفرتو انجام بدی، برگ همه چی خیلی راحت. سفر یه ذره سخت بود و تفریحات هم به اندازه امروز زیاد نبود. این تفریح خیلی بزرگی بود برای بچه‌ها که برن 2 ماه 3 ماه 1 ماه توی شهر دیگه کنار فامیلاشون بمونن. اینجا الان بابا 14 ساله است. با خبر میشه که عموش اومده یکی از فامیلاشون رو میخواد ببره میسیسیپی و علنا شروع میکنه التماس کردن به مامی که بذار منم باهاشون برم. مامی با این ایده مخالف بود به دلایلی که حالا الان بهتون میگم. امت رو سوار ماشین میکنه، امت یا بوب سوار ماشین میکنتش، بهش میگه ببین فراموش کن سفر با عموت و رفتن به یه کلا ایالت دیگه، رفتن به میسیسیپی، اینا رو فراموش کن. بیا من در عوض میخوام در طول این تعطیلات تابستون به تو رانندگی یاد بدم. از نظر مالی هم این رو من بگم خانواده متوسط رو به خوب حساب میشدن. مامی وسیله نقلیه داشت، یک خونه ای داشت و حقوقش جوری بود که میتونست راحت از پس هزینه‌های خودش و امت بر بیاد، حتی یک چیزی رو هم پس انداز کنه، خوب بپوشن، خوب بگردن، خوب بخورن. به امت میگم من به تو رانندگی یاد میدم،
تو این سفر رو فراموش کن. اتفاقا امت رو هم سوار ماشین میکنه، میرن توی یک جاده خلوت، جاده‌ای که خیلی رفت و آمد توش کم بود، ماشین زیاد توش نمیرفت و میشینه اینور میگه بشین بیا رانندگی کن. گفتم بهتون چون قد و هیکلش از همسن و سالای خودش بزرگتر بود، مثل یک پسر 17-18 ساله‌ای بود که واقعا میتونست رانندگی کنه. یه مقدار هم رانندگی رو تمرین میکنه، اما این حرف که مامان بذار من با عمو رایت برم میسیسیپی از دهنش نمیافتاد. هرچی مامی سعی میکرد پای رانندگی یا بعد وعید چیزهای دیگه گولش بزنه، رشوه بده، فایده نداشت. امت مرغش یه پا داشت. دلیل مخالفت مامی با امت این بود که همونطور که اول کیس اشاره کردم، وضعیت نفرت پراکنی و نژاد پرستی در ایالت‌های دیگه، در شهرهای دیگه نسبت به شیکاگو خیلی بدتر بود، خیلی افتضاح بود. یه ذره وضعیت شیکاگو بهتر بود، مردمش از فرهنگ بالاتری برخوردار بودن. خب اصلا دلش نمیخواست پسر نوجوانش رو بفرسته توی یک شهری که خشونت بر علیه سیاه‌پوستا توش خیلی زیاده و ممکنه یک اتفاقی براش بیفته. از طرف دیگه دلش هم نمیخواست خیلی مخالفت رو ادامه بده. تا اونجایی که ما از مامی شناخت پیدا کردیم خیلی علاقه داره پسرش رو مستقل بزرگ کنه و ذهنش رو با یه سری چیزها پر نکنه. مثلا راجع به پدرش اصلا نگفته بود که پدر تو خشونت خانگی انجام میداد، پدر تو من رو کتک میزد و به این دلایل اعدامش کردن. اصلا هیچ کدوم این خاطرات رو نگفته بود، چون میخواست ذهن بابا قشنگ رشد کنه. در رابطه با این موضوع هم دلش نمیخواست هی بشینه مخش رو اینجوری پر کنه که ببین سفید پوستا از ما متنفرن، سفید پوستا خطرناکن، هرچند که رفتار اونهاست که خیلی اشتباهه و مامی اگر اینها رو هم به بچهش یاد بده درست داره یاد میده، چیز اشتباهی نمیگه، اما دوست نداشت قلب و ذهن بچه رو از ابتدا با نفرت پر کنه. دلش میخواست که بابا بتونه تجربه های شخصی خودش رو توی دنیا، از دنیا در واقع کسب کنه. در نهایت قبول میکنه، اما براش یه شرطی میذاره. قرار بود 20 آگوست با عموش راهی شن با قطار برن به سمت میسیسیپی. 19 آگوست مامی امت رو صدا میکنه و انگشتر پدرش رو بهش میده. روی این انگشتر حروف LT نوشته شده بود، 2 حرف اول اسم و فامیلی پدرش. میگه این انگشتر یادگار پدرت بود، من میخواستم یه ذره بزرگتر شده این انگشتر رو بهت بدم، اما حالا که میخوای بری سفر انگار که واسه خودت دیگه بزرگ شدی و به نظر من میتونی از این انگشتر خوب نگهداری کنی. اما بابا یه چیزی رو بهت میگم یادت باشه، میچسبی به پسرعموات، هر جا اونا رفتن دنبالشون میری، با بقیه صحبت نمی کنی، با غریبه ها حرف نمیزنی. وضعیت شهرهای دیگه مثل شیکاگو نیست. توی بعضی از شهرها مردم خیلی ما سیاه‌پوست‌ها رو دوست ندارن و ممکنه از رفتار ما سوء برداشت کنن. به کسی ظلم نمیزنی، به کسی خیره نمیشی. اگر که از یک کسی خوشت اومد، لباسش قشنگ بود، ماشین قشنگی زیر پاش بود، کفش قشنگی پوشیده بود، این ابراز علاقت رو بیان نکن، مستقیم تو چش کسی نگاه نکن، سرتو بنداز پایین و توی خیابونا راه برو همراه پسرعموات. دلیل این تذکرایی که مامی به امت داده بود راجع به اینکه اگر از کسی خوشت اومد یا چیزی کسی داشت خوشت اومد هیچی نگو، این بود که امت خیلی این اخلاق رو داشت. وقتی یک چیز زیبایی میدید یا یک کسی رو میدید که زیباست، سریع به زبون می آورد. مثلا میگفت وای آقا چه کت قشنگی پوشیدید، یا وای خانم چه کلاه قشنگی گذاشتید، چه ماشین قشنگی زیر پاته. همیشه عادت کرده بود چیزهای قشنگی که تو اطرافش میدید رو به روی اطرافیان می آورد و خب این طبیعی ترین چیزیه که یک انسان میتونه داشته باشه. به نظر من برای خود من خیلی پیش اومده در طول روز دارم این مسیر رو میرم و یه غریبه‌ای بهم میگه مثلا چقدر لباست قشنگه، همونجوری که کنار هم رد میشیم و یک لبخند روی لب من میاد. خیلی چیز طبیعیه، اما خب اون زمان میتونست به قیمت جون آدم‌ها، جون سیاه‌پوست‌ها در واقع تموم شه. واسه همین ما می‌داشت اینها رو به امت تذکر میداد. روز بعد میرم به خیابون 63، جایی که قطار رد میشد، قطار به میسیسیپی. عموش امت رو تحویل میگیره، مامی با امت
خدافظی میکنه، بوسش میکنه، میگه بابای قشنگم مراقب خودت باش، چیزهایی که بهت گفتم رو تو ذهنت نگه دار و حرفای منو گوش کن، زود میبینمت. ازت خدافظی میکنه، اما خبر نداشت که این آخرین باریه که داره بوبو کوچولو رو میبینه. الان 3 روزه که گذشته بوبو با پسرعموهاش رفتن به میسیسیپی و توی یک روز گرم و طولانی زیر آفتاب در حال چیدن پنبه. خیلی هوا گرم بود، خسته شده بودن و خب جوون هم هستن، پر از انرژی، دیگه این کار براشون بورینگ شده بود. میگن بریم یه مغازه نوشیدنی خنک چیزی بگیریم بخوریم، مثلا حال و هوامون عوض شه. توی تمام این پسرعموهایی هم که همراه بابا هستن، یکیشون هست که سنش بالای 18 سال هست، همه‌شون بزرگتره و یه جورایی مسئولیت تمام این بچه‌ها هم با اون بیچاره هست. حالتیه که اون لیدرشونه، اون رانندگی میکنه، اون بهشون میگه چیکار کنید چیکار نکنید و خب کلا وظیفه‌ش اینه که مراقب این بچه‌ها باشه. سوار ماشین میشن، یه مقدار رانندگی میکنن، میرسن به یک مغازه‌ای، حالت چطوری بگم گروسری شاپ، از این مغازه‌ها سوپرمارکت‌های خیلی کوچیکی که انگار کنار جاده است. این گروسری شاپ، مغازه کوچیک، متعلق به یک زن و شوهر سفید پوست بود که اسم این خانم کرولین بود و اون روز فقط کرولین توی مغازه حضور داشت. حالا بریم ببینیم کرولین کیه. اصالت کرولین ایرلندی بود، یک زنی جوان با موهای مشکی، چشمای سیاه، دختری کشاورز بود، زندگی خیلی ساده‌ای داشتن و میشه گفت تقریباً فقیرانه. وقتی که 17 سالش بود عاشق یک سربازی میشه به نام روی برایانت و کلاً درس و مدرسه رو ول میکنه و توی سن 17 سالگی با روی برایانت ازدواج میکنه. اون موقع که با هم ازدواج کردن کرولین 17 سالش بود، روی 20 سالش، الان روی 24 ساله شده و هنوزم خب خیلی جوونن. این زوج در طول ازدواجشون 2 پسر به دنیا میارن و کل دار و ندار و پول و هر چیزی که داشتن میچنونن ته جیباشون و حتی یه چیزی هم قرض میگیرن، میتونن یه سوپرمارکت کوچیک بخرن. کرولین و روی به معنای واقعی فقیر بودن. ماشین نداشتن، تلویزیون نداشتن، زیاد وسیله نداشتن و حتی خونه هم نداشتن. اونا پشت همون فروشگاه زندگی میکردن. من یه پاز کوچیک بدم، اگر صدای خورخور اومد چارلیه. دیگه وقتی که چارلی رو توی ویدیو میخواید باید خورخورا خروپوفش هم دوست داشته باشید. نمیتونم کاریش کنم. برای خود من که شیرین، امیدوارم برای شما هم شیرین باشه. گفتیم که خیلی وضعیت مالیشون افتضاح بود، انقدر بد که فقط تونسته بودن با اون پولی که داشتن و گفتم بهتون یه مقدار حتی قرض کردن فقط یه مغازه بخرن. علنا هیچ چیز دیگه ای نداشتن، حتی خونه هم نداشتن. خیلی عشق ماشین بودن این خانواده. یکی از بزرگترین رویاهاشون، هم کرولین هم همسرش، خرید ماشین بود. جالبه مثلا اکثر آدما رویای خرید خونه دارن، اما این زوج دوست داشتن که ماشین بخرن. خب وضعیت مالیشون جوری نبود که بتونن ماشین بخرن، برای همین مدام از اطرافیانشون به بهانه‌های مختلف ماشین قرض می‌کردن. مثلا میگفتن که ماشینتو بده ما برات کار کنیم باهاش، یا حالا هر بهانه‌های مختلفی. اینقدر عشق ماشین بودن که وقتی از اطرافیان ماشینشون رو قرض می‌گرفتن، شب تا صبح پشت ماشین میخوابیدن. حالا اگر ماشین وانت مانند بود ته اون وانته میخوابیدن، اگر که صندلی عقب داشت توی ماشین میخوابیدن. یعنی تا این حد علاقه داشتن که یه تغییری بتونن توی زندگیشون به وجود بیارن، اما نمیتونستن. مشکل فقط وضعیت مالی بدشون نبود. همسر و برادر کرولین خیلی شر بودن، نه از این شر و شیطونای خوب، از اینایی که شر به پا میکردن. توی اون منطقه به اصطلاح دیگه به جز لش بودن براش پیدا نمی کنم. به لش بودن و شهوت رانی کردن معروف بودن. از این مردایی بودن که همیشه یه جا وای میسن و به بقیه زنها تیکه میندازن، مزاحمت ایجاد میکنن. اصلا میگم معروف بودن با همچین چیزی. به علاوه این که
خیلی لات بودن، سرشون درد میکرد برای دعوا را انداختن. خیلی عامیانه اگر بخوام بهتون بگم که منظور منو بفهمید، عشق گوز بودن. از این لات‌های الکی که دنبال یه بهانه‌ای یه چیزی رو داستان کنن و برن یه هارت و پورتی بکنن، ولی حالا طرف اگر یه ذره قد و هیکلش از اینا بزرگتر باشه یا جایگاه اجتماعیش بالاتر باشه یا تفنگ داشته باشه، شلوارشون رو خیس میکنن و میرن عقب. بیکار بودن و همش دنبال دردسر میگشتن. این رو هم بگم، به شدت نجات پرست بودن. چرا من دارم روی این کلمه هی تاکید میکنم؟ به خاطر اینکه دنبال این بودن تو اوقات فراغتشون یه سری گروه را بندازن بر مبنای اینکه سیاه‌پوست‌ها رو باید از کشورمون بیرون کنیم، سیاه‌پوستا دارن حق اشتغال رو از ما میگیرن، حق تحصیل رو از ما میگیرن، سیاه‌پوستا جای ما رو تنگ کردن. ببینید شما چقدر باید از یک گروهی از آدم‌ها متنفر باشی که بیای تلاش کنی بر علیهشون گروه جمع کنی و اینجوری نفرت پراکنی کنی. گاهی اوقات توی بعضی از کیس‌ها یه چیزهای آدم از نژاد پرستی میبینه که اصلا مرزهای باور آدم رو به انسانیت جابجا میکنه. حتی چندین بار تصمیم گرفته بودن که شورش کنن بر علیه یه سری سیاه‌پوستایی که توی اون منطقه زندگی میکردن. کلانتر اومده بود جلوشون رو گرفته بود، گفته بود بشین بچه جان، گوزگوزه اضافه نکن، شر درست نکن تو محیطی که داریم زندگی میکنیم. برای همین من خیلی تاکید کردم که بسیار نژاد پرست بودن. برگردیم به اون روزی که بوبو با پسرعموهاش حالا اومدن به مغازه این زوج نژاد پرست تا یک چند تا خرت و پرت بگیرن بخورن. به موی اون چیزی که اون روز توی مغازه دقیقاً اتفاق افتاد مو به موش مشخص نیست، اما خب من یک چیز کلی و هر آنچه تونستم پیدا کنم رو دارم در اختیار شما میذارم. فضای مغازه چجوری بود؟ جلوی در ورودی مغازه یه سری صندلی چیده بودن با میز شطرنج و حالا یه سری فسیلیتی گیمینگ دیگه که مثلا اگر مسافری کسی از راه رسیده خسته است، دلش میخواد یه ذره چیل کنه و یه بازی هم بکنه، بشینه شطرنج بازی کنه، یه استراحتی کنه و حالا یک چیزی هم از مغازه اینا سفارش بده بخوره. پسرعموی بزرگش میشینه به شطرنج بازی کردن با یکی دیگه از پسرعموها، یکی دو تاشون هم شروع میکنن اینا رو نگاه کردن. بابا هم همینجوری وایساده بود برای خودش این ور اون ور نگاه می‌کرد، نمی‌دونست چیکار کنه، حوصله‌اش سر رفته بود. خب نوجوونه دیگه، پر از انرژی، دلش می‌خواد این ور به اون ور بره. توی مغازه رو نگاه میندازه و میبینه یه سری از این بابلگام، نمیدونم فکر می‌کنم آدامس بادکنکی میشه، از این آدامسا، نمیدونم تو ایران بهش چی میگین. اون زمان خیلی این آدامسا مد بود و خیلی همه دوست داشتن. چشش میخوره به این آدامس بادکنکی‌ها، اگر که درست بگم اصطلاحشو فارسیشو، و خیلی خوشش میاد. میگه آخ جون برم اینا رو بخرم بخورم. پولم همراهش بود دیگه، مامی بهش پول داده بود. این رو در نظر داشته باشید. کلاً از تایمی که بابا میره توی مغازه این آدامسا رو میبینه، خوشش میاد، من میخواد بخره، 3-4 دقیقه بیشتر نمیذاره. کل این پروسه 3-4 دقیقه بیشتر طول نمیکشه. این تو ذهنتون باشه. این 3-4 دقیقه که میگذره، پسرعمو بزرگش یهو به خودش میاد و میبینه که بابا نیست. به یکی از داداشاش میگه بابا کجاست؟ میبینه اون همین الان اینجا بود. یه ذره سرشو خم میکنه، میبینه بابا تو مغازه وایساده. میگه تو مغازه است، داره واسه خودش آدامس میخره. پسرعمو بزرگ میگه برو بیارش، نذار تنها، مگه نمیبینی فروشنده سفید پوست، نذار تنها با سفید پوست توی مغازه وایسه. پسرعمو کوچیکش بدو میره. من دلیلی که هی اسما رو نمیگم چون اسم تو این پرونده خیلی زیاده، فکر می‌کنم گیج میشید. اینطوری که بگم پسرعمو بزرگه و کوچیکه، اینا فکر می‌کنم بهتر میتونید تصویر سازی کنید. حالا برام کامنت بذارید در این رابطه که دوست دارید دونه دونه اسم تمام کاراکترها رو بگم، حتی اگر شورت تایم توی کیس هستن یا نه. اینجوری که نشونه میدم براتون راحت تره. anyway پسرعمو کوچیکه میره دنبال بوبو، دستشو میگیره میکشه، میگه بیا بریم از مغازه بیرون. موقعی که میرسه توی مغازه میبینه بوبو دستش آدامسه و چند تا سکه روی پیشخون مغازه گذاشته و داره با لبخند، یک لبخند تحسین آمیزی به فروشنده نگاه میکنه. به هر حال دستشو میکشه میارتش بیرون و وقتی از مغازه میان بیرون میبینن کرولین با عصبانیت و حرص از مغازه اومد بیرون و با خشم و نفرت زل زد به بوبو. بوبو هم اصلا توی دنیای دیگه، انگار تو باغ نبود، انگار زیاد از حد
با عشق و محبت بزرگ شده بود و نمیتونست اون بعد پرنفرت آدم ها رو نگاه کنه. به کرولین نگاه میکنه و بهش میگه تو خیلی زیبایی، مثل ستاره ها میمونی، مثل ستاره های توی سینما میمونی. خب این تعریف از یک پسر 13 ساله واقعا، اونم با این لحن، میدونید یه موقع از یکی با یک لحن و قصد بدی یه چیزی رو تعریف میکنه، خب اون بحثش فرق میکنه. یه چیز خیلی ساده است دیگه. پسرمو بزرگش یه ذره لبشو گاز میگیره، میگه بابا چی داری میگی، بیا بریم. و بابا یه مدل سوتی میزنه برای کرولین. من نمیدونم باز توی فارسی ما به این مدل سوت چی میگیم. اصطلاح انگلیسیش میشه ولف ویسل. براتون الان نمونهش رو میذارم. این سوت رو زیاد شنیدید توی فیلم های مخصوصا هالیوودی. این سوت رو میزنه و من در رابطه با این سوت یه چیزی بهتون بگم. شاید الان تو سال 2024 سوت زدن نشونه یه چیز بد باشه یا ما یه ذره بی‌کلاسی بدونیم، باورمون این باشه که آدمای لاتولود سوت میزنن و هیچ کس دیگه برای تحسین و تمجید از یک نفر دیگه سوت نمیزنه. خب اما اون موقع این فرهنگ خیلی متفاوت بود، فرهنگ فرق داشت و این مدل سوت زدن رسما مثل این بود که شما به این نفر بگی چقدر زیبایی، چقدر قشنگی و من از تو خیلی خوشم اومده. و این رو در نظر داشته باشید، یک پسر 13 ساله که تو اون زمانه وقتی به یکی میگه ازت خوشم اومده، اصلا دیدش دید جنسی نیست در بیشتر مواقع. حالا حداقل بهتره بگیم توی این کیس بابا تنها چیزی که هیچ وقت تو زندگی خیلی درگیرش نشده بود مسائل جنسی بود، به خاطر تربیتی که مامی براش کرده بود. یعنی تلاش کرده بود انقدر سر بچه‌شو با مسائل دیگه گرم کنه که حالا چند سال دیگه به چیزای جنسی بخواد فکر کنه. این مدل سوت رو شما توی فیلم‌های قدیمی هالیوود هم مطمئناً زیاد دیدید و شنیدید و حتی خیلی جاها دیده شده که مثلا اون خانومی که این سوت رو براش یکی میزنه لذت میبره، خوشش میاد. میگم فرهنگ اون زمان اینطوری بود. کرولین بعد از شنیدن این سوت خشمش بیشتر میشه و بودو میره سمت یه ماشینی که اونجا پارک بود. این ماشین یکی از فامیلاشون بود و قرض داده بودن به این زن و شوهر، به کرولین و همسرش، و خب اینا تفنگ هم داشتن. میره که تفنگ برداره از توی اون ماشین. پسرعموی بزرگ بابا سری داستانو میگیره چیه، دست بچه‌ها رو میگیره، فریاد میزنه، میگه برید سوار ماشین شید، داره میره تفنگش رو بیاره و اینطوری میشه که سوار ماشین میشن و میتونن فرار کنن. ببینید بابا واقعا قصد و هدفش تیکه انداختن نبود. بابا بهتون چند دقیقه پیش گفتم یه خصوصیت اخلاقی داشت. وقتی یک شخص زیبا یا یک چیز زیبایی میدید عادت داشت تمجید کنه، نمیتونست جلو خودشو بگیره. حتی توی کیف پولش عکس یکی از ستاره‌های هالیوود اون زمان رو داشت. یک زن سفیدپوستی بود و مدام انقدر این زن رو دوست داشت که میگفت این زن شبیه الهه ها میمونه، من تصورم از یک الهه این زنه. و میگم انقدر بهش علاقه داشت که عکسش رو با خودش توی کیف پولش حمل میکرد، برعکس اکثر سفیدپوست‌ها که هیچ علاقه‌ای به افراد سیاه‌پوست نداشتن و خب به همون نسبت هم افراد سیاه‌پوست علاقه‌ای به افراد سفیدپوست نشون نمیدادن. بابا اصلا تو این فازا نبود که ما رنگ پوستمون فرق میکنه و تبعیض نژاد هست. اصلا 4 روز از این اتفاق میگذره. تا شب 4م همه چیز اوکی بود. بچه‌ها هم مثلا اون حادثه رو فراموش کرده بودن تا اینکه نصف شب روی برایانت شوهر کرولین و برادرش میان حمله میکنن به خونه عموی بابا. خب این 2 نفر مسلح بودن. البته که عموی بابا تفنگ داشت، اما ما میدونیم یک شخصی که یک مقدار میان ساله در مقابل 2 شخص جوان، بازم 1 به 2 دیگه، نمیتونه خیلی از خودش دفاع کنه و قطعاً اگر حتی موفق میشد یکیشون رو بکشه، اون یکی که زنده میموند میرفت و تمام اعضای خانواده‌اش رو میکشت و این خیلی اون زمان عادی بود و اصلا پلیس دنبالشون هم نمیکرد. عموی بابا سعی میکنه با اینا منطقی صحبت کنه، بهشون میگه چی میخواید، خواهشاً دست از سر ما بردارید. اونا میگن ما دنبال اون شخصی هستیم که جدید اومده.
و اسم بوبو رو بهش میگن این پسر بی‌ادبی کرده، تعرض کرده و ما میخوایم ادبش کنیم، نگران نباش، یه چند تا شلاق میخوایم بهش بزنیم و عقل رو به سرش برگردونیم. عموی بوبو واقعا چاره‌ای نداشت جز اینکه بیاد کنار عقب نشینی کنه. البته توی بعضی از منابع گفته شده بود که خیلی هم سعی میکنه مقاومت کنه و کتکش میزنن. به هر حال وارد اتاق بوبو میشن. بوبو یه پسر خیلی مرتب بود که عادت داشت همیشه همه جا و وقتی میخواد کفش پاش کنه جوراب هم بپوشه. یعنی با اینکه سنش به سن کمی بود خیلی تیپ ها و استایل های کلاسیک میزد. اینا میان وارد اتاقش میشن و به زور میگیرنش، میگن با ما بیای. بابا سعی میکنه کفشش رو پاش کنه، میخواست جورابش رو اول پاش کنه بعد کفشش رو پاش کنه. بهش میگن چی کار میکنی؟ بیا، چرا انقدر داری فسفس میکنی؟ میگه من باید جورابمو پام کنم، بدون جوراب نمیتونم کفشمو بپوشم. یه دونه میزنن تو سرش و میکشنش میبرنش. میگن جایی که داریم میبریمت و کارهایی که میخوایم باید بکنیم جوری نیست که تو به کفش و جوراب نیاز داشته باشی. به عموی بابا گفته بودن میخوایم یه چند تا شلاقش بزنیم عقل از سرش بپره دیگه. اما متاسفانه برنامه‌شون عوض میشه. بابای نوجوان رو به طرز وحشیانه‌ای کتک میزنن. واقعا وحشیانه. میبرنش نزدیک یک رودخونه‌ای. بعد از دوباره کلی کتک زدن اونجا به سرش شلیک میکنن. بدنش رو تیکه تیکه میکنن. با سیم خاردار سعی میکنن که اعضای بدنش رو به هم وصل کنن، ببندن و بدن تیکه تیکه رو رها میکنن توی آب. متاسفانه معلوم نیست زمانی که این بچه زنده بود بدنش رو تیکه تیکه کردن و در اثر این شکنجه و درد و خونریزی زیاد جونش رو از دست داده. بعد به سرش هم شلیک کردن، یا اینکه ابتدا به سرش شلیک کردن و بعد بدنش رو تیکه تیکه کردن. مشخص خب چون پرونده قدیمیه، به هر حال علم پزشکی اونقدر هنوز پیشرفت نکرده و برای این من دارم میگم نمیدونم کدوم از اینا درسته. یعنی اون یکی احتمال هم تو سرم اومده، به خاطر اینکه ما با آدم‌های نرمالی روبرو نیستیم. ما با نمیدونم اسم یک آدمی که میتونه با یک کودک 13 ساله این کار رو بکنه بهش چی میگن؟ هر چی که هست یک آدم نرمال معمولی نیست و از یک چنین موجودی هر چیزی برمیاد. فردا صبح زود عموی بابو به سرعت میره اداره پلیس و دزدیده شدن امت رو به پلیس ها گزارش میده. حتی میگه فلانی و فلانی اومدن و بابو رو دزدیدن بردن و دیگه هم برش نگردوندن. در کمال تعجب، در کمال تأسف، پلیس اصلا این موضوع رو جدی نمیگیره. یعنی حتی به خودش زحمت نمیده که یک پرونده‌ای برای این موضوع باز کنه. به خودش زحمت نمیده حتی بره پیش این آدم‌ها و بپرسه داستان چیه؟ امت کجاست؟ خبر رو به سرعت به مامی میرسونن و این بدترین خبری بود که مامی میتونست بشنوه. در واقع تمام ترس و فوبیای مامی هم همین بود که نکنه بچه من بره و یه بلایی سرش بیاد و همین هم شد. مامی تلاش میکنه از طریق نامه‌نگاری و قرار گذاشتن به سرعت با روزنامه‌های محلی و حتی کاخ سفید تماس بگیره، با آدم‌های مختلف مصاحبه کنه و ازشون درخواست کمک میکنه که بچه من توی میسیسیپی دزدیده شده، خواهشاً تا جونش رو نگرفتن نجاتش بدیم. اما 3 روز بعد خبر بسیار بدی به مامی میرسه. بهش میگن که جسد پسرت رو از رودخونه بیرون کشیدن. چهره بابا قابل تشخیص نبود و از اونجایی فهمیدن جسد متعلق به بابا که انگشتر پدرش توی دستاش بود، همون انگشتری که 2 حرف انگلیسی روش تایپ شده بود. من نمیتونم بعضی از عکس ها رو بدون سانسور برای شما بذارم توی این پرونده، به خاطر قوانین یوتیوب ویدیو به مشکل میخوره. اما اگر که خیلی علاقه دارید عکس های بدون سانسور رو نگاه کنید، حالا به نظر من نگاه نکنید بهتره، ولی اگر که علاقه دارید ببینید میتونید توی گوگل امت لوئیس تیل رو سرچ بزنید و اولین عکسی که میاره عکس های جسد بی جان امته. بابای 13-14 ساله فقط به خاطر تعریف کردن از یک زن سفید پوست و سود زدن براش
اینجوری وحشیانه به قتل رسیده بود. ایالت میسیسیپی تصمیم میگیره که با قتل این کودک برتری سفیدپوستا رو حفظ کنه. حالا چرا اینو میگم؟ چون همه میدونستن قاتل کیه، اما هیچ کس به روی خودش نمی آورد. حتی بعضیها از این دوتا جنایتکار تعریف و تمجید هم میکردن که دمتون گرم، یه سیاه‌پوست کمتر بهتر. مامی نه زیاد گریه میکرد نه حرفی میزد. مامی خشمگین بود، خیلی خشمگین بود. پاشو میکنه توی کفش، الا بلا من جسد بچه‌مو میخوام. از اون طرف ایالت میسیسیپی میخواست که به سرعت بوبو رو همونجا خاک کنن، یعنی حتی جسد رو هم برای مادرش نفرستن. نمیدونم پستی تا چه حد میتونه جلو بره در آدم ها. اما مامی قبول نمیکنه. میره سراغ یه سری از افرادی که سیاه‌پوست بودن و یک موقعیت نسبتاً بالایی داشتن توی سیاست. میره سراغ همه اونا، میره سراغ خبرنگارها و به همه‌شون دست به دامن همه‌شون میشه که کمک من کنید تا بتونم از این ایالت جسد بچه‌م رو تحویل بگیرم. در نهایت مقامات میسیسیپی وقتی میبینن که مامی بیخیال بهشون نیست و تا شلوار اینا رو پرچم نکنه روی سرشون ول نمیکنه، میگن باشه جسد رو برات میفرستیم، اما به یه شرط، در تابوت مهر و موم شده بمونه و در تابوت رو باز نکنیم. خیلی خواسته عجیبیه، اون هم توی فرهنگ مسیحی ها که عادت دارن اصلا تشییع جنازه‌ای که انجام میدن با تابوت در باز باشه. به هر حال مامی میگه باشه اوکی شما بفرستید، من مهر و موم این تابوت رو باز نمی‌کنم. جسد رو برای مامی میفرستن و توی اون پزشکی قانونی، اون لحظه‌ای که اونجا وایساده بودن، مامی بود، دوست پسرش بود. من اینو فراموش کردم در طی کیس بگم، مامی با یک آقایی هم آشنا شده بود، خیلی هم مرد خوب و مهربونی بود، خیلی برعکس همسر اولش که دست بزن داشت و مشکل کنترل خشم داشت. این دوست پسرش خیلی مرد محترمی بود. در طی این پرونده هم خیلی به مامی کمک میکنه، اما خب من فراموش کردم که این رو بیان کنم. با دوست پسرش و یک پزشک توی اون بخش پزشک قانونی وایساده بودن و حالا جسد بچهش هم جلوشه. اون پزشک و دوست پسرش به مامی میگن که بریم دیگه، دیدی دیگه جسد پسرت رو آوردن، درشو باز نکن. از میسیسیپی گفتن که در تابوت باز نشه و داستان درست میشه برامون. مامی اما این حرفا رو گوش نمیداد. در تابوت رو باز میکنه و نفسش بند میاد، شروع میکنه فریاد زدن. بدترین صحنه‌ای بود که یک والد، یک مادر میتونه ببینه. سوای این که بچهش مرده، به طرز خیلی وحشیانه‌ای بچهش مرده. جسد کاملا باد کرده بود. اون تیری که توی صورت امت خورده بود اصلا انگار نصف صورت نداشت. بدنش پر از کبودی بود، پر از کبودی. یعنی من خودم داشتم عکسای واقعی توی این کیس رو میدیدم، واقعا تا چند شب خیلی فکرم درگیر بود. باورم نمیشد که مگه یک نفر چقدر میتونه یک بچه رو این همه کتک بزنه؟ چقدر شما کتکش زدید که سر تا پاش به معنای واقعی کبوده؟ و اینکه جسد تیکه تیکه شده بود، این بدترین بخشش بود. مامی بعد از چند دقیقه گریه کردن و فریاد زدن با عصبانیت به دوست پسرش و اون پزشکی که اونجا بود میگه من و بچه‌مو با هم اینجا تنها بذارید. اونا از اتاق میرن بیرون. مامی یک مقدار دیگه عزاداری میکنه، سوگواری میکنه و از اتاق میاد بیرون. خب یک عالمه خبرنگار و عکاس جمع شده بودن تا این خبر رو پوشش بدن. نگاه میکنه و توی خبرنگارا و عکاس‌ها به یه عکاس اشاره میکنه. اون عکاس هم یک آقای سیاه‌پوستی بود. بهش میگه دنبال من بیا، میخوام از جسد پسرم عکس بگیری و توی هر مجله‌ای که میتونی چاپ کنی. دنیا باید ببینه چی به سر پسر من آوردن. موقعیت خیلی خوبی بود برای اون عکاس و موقعیت خیلی ترسناکی. از طرفی ممکن بود به خاطر مسائل سیاسی و نژاد پرستانه جونش به خطر بیفته، از طرفی
اون تنها کسی بود که مامی بهش اجازه داده بود از چنین واقعی عکاسی کنه و این عکس میتونست کارنامه بسیار خوبی هم براش درست کنه. عکاس به سرعت مامی رو دنبال میکنه، شروع میکنه عکس برداری از جسد امت و این عکس معروفی که با سانسور من براتون گذاشتم تبدیل میشه به یکی از عکس‌های بسیار معروف توی این دنیا، مخصوصا در جنبش هایی که بر علیه نژاد پرستی صورت گرفته بود. مامی وایساده، دوست پسرش وایساده و جسد تکه تکه شده و سلاخی شده امت. به مامی گفته بودن در تابوت رو باز نکنه دیگه، که اصلا نبینه چه اتفاقی برای پسرش افتاده، چه بلایی سرش آورده. نه تنها مامی به این حرفا اصلا اهمیتی نمیده و کار خودش رو میکنه، بلکه تصمیم میگیره مراسم خاکسپاری که برای امت میخواد برقرار کنه، فراهم کنه، با در باز باشه. من یه توضیحی راجع به این تابوت درباز بهتون بدم. توی فرهنگ و دین مسیحی ها، حالا شاید توی فیلم ها هم دیده باشید، مثل مسلمانان نیستن که جسد رو حالا مثلا با یک کفنی با یک چیزی بپوشونن. عادت دارن که اجساد عزیزانشون رو خیلی آرایش کنن، عطر مورد علاقه اون شخصی که از دنیا رفته رو براش بزنن، زیورالاتی که دوست داره رو تنش کنن، حتی توی خیلی مواقع یه سری میکاپ میکنن اگر پوستشون به خاطر تجزیه شدن بدرنگ شده. این بخشی از فرهنگشونه. اما توی بعضی از شرایط وقتی که شخصی که از دنیا رفته وضعیت بدنش، وضعیت جسد خیلی افتضاح باشه، حالا به قتل رسیده باشه، تکه تکه شده باشه، زیاد از حد کتک خورده باشه، حالا اصلا یک تصادفی براش اتفاق افتاده باشه و وضعیت واقعا بدی داشته باشه، در چنین شرایطی به هیچ عنوان مراسم حالا خاکسپاری رو با در تابوت باز نمیبرن جلو. اما مامی برنامه‌های دیگه‌ای داشت. تصمیم میگیره یک تشییع جنازه بسیار بزرگ با در تابوت باز به مدت 5 روز برگزار کنه. میره به یکی از کلیساهای خیلی بزرگی که توی اون شهر بود. این کلیسا مخصوص سیاه‌پوستا بود. هزاران نفر وارد این مراسم خاکسپاری میشن. خیلی از سفیدپوست‌ها هم شرکت کرده بودن و واقعا ابراز تأسف میکردن. مامی گفت برای این درد شدیدی که مردم باید تحمل کنن و جسد پسرش رو ببینن، برای به نمایش گذاشتن این صحنه دلیل داره. میخواد به دنیا این اجازه رو بده همه ببینن چه اتفاقی افتاده. مامی میدونست این کاری که داره انجام میده یک اکت سیاسیه و ممکنه تبعات خیلی بدی رو به همراه داشته باشه، اما براش مهم نبود. در واقع مامی دیگه هیچ چیزی نداشت که از دست بده. گفتیم مامی مراسم خاکسپاری رو تا چند روز ادامه داد دیگه. به خاطر این نگه داشتن مراسم بیش از 100,000 نفر اومدن و جسد امت رو توی تابوت دیدن. این بزرگترین تظاهرات حقوق مدنی در تاریخ آمریکا بود. توی هفته‌های بعدم چند تا از مجله‌های مختلف، نشریه‌های متفاوت عکس‌های امت رو منتشر کردن. حالا دیگه خبرش داشت تو کل کشور میپیچید و ایالت میسیسیپی نمیتونست بیخیال بشینه. مجبور بود که 2 شخص قاتل رو دستگیر کنه. نیازی هم به تحقیقات نبود. همه میدونستن کیا این قتل رو انجام دادن. روی برایانت، همسر کرولین و برادرش جی. دادگاه‌ها تو سال 1955 شروع میشه. مردم خیلی خشمگین بودن. خب طبیعتاً بیشتر سیاه‌پوست‌ها و یه سری از سفیدپوست‌ها هم همینطور ناراحت بودن از این قتلی که اتفاق افتاده، از این جنایت فجیع. اینکه شما بزنی یک بچه رو بکشی با اینکه اینجوری این بلا رو سرش بیاری و بکشیش خیلی متفاوته. محاکمه علیه قاتل‌های بوبو توی 19 سپتامبر آغاز شد. از اونجایی که واقعا این پرونده خیلی قلب منو درد میاره، از اونجایی که سیاه‌پوستا و زنان حق نداشتن توی هیئت منصفه باشن و پست و مقامی داشته باشن، دادگاهی که قرار بود عدالت رو برقرار کنه تشکیل میشه از یک هیئت منصفه کاملا مرد و سفید پوست. توی دادگاه
عموی بوبو در یک اقدامی بسیار شجاعانه، حالا برای چی میگم شجاعانه؟ به خاطر اینکه شهادت دادن اون زمان بر علیه سفیدپوستا خیلی ترسناک بود. میاد شهادت میده بر علیه این دوتا شخص قاتل. میگه من دیدم همینا بودن، خودشون بودن و علنا با این کار جون خودش رو به خطر انداخت، اما براش مهم نبود. عموش میگفت این تنها کاریه که من میتونم برای بابایی که از دنیا رفته انجام بدم. حالا نوبت کرولین بود که بیاد توی جایگاه و شروع کنه به شهادت دادن. کرولین میاد توی جایگاه و انقدر حرفای عجیب غریبی میزنه که قراره خیلی تعجب کنید این قسمت پرونده. میاد میگه بابا اومد تو مغازه، گفت آدامس میخوام و منم دستمو کردم توی اون جعبه آدامس و چند تا آدامس بهش دادم. خب تا اینجا درست. بابا یهو مچ دست منو گرفت و شروع کرد فشار دادن. اداش هم در می آورد. توی دادگاه خودش رو کج و کوله کرده بود، داشت ادا در می آورد. آدم هرسش میگیره. بعد همینطوری که مچ دست منو محکم گرفته بود، مچ دست من توی دستش بود، دور میزنه میاد پشت پیشخون، میچسبه به من و سعی داشت که به هم تعرض کنه. در گوشم میگه از من نترس، کاری باهات ندارم، بهت خوش میگذره. یه پسر 13-14 ساله بهت خوش میگذره و این اولین بار من نیست که با زنای سفید پوستم. من زنای سفید پوست رو زیاد دور بر خودم داشتم. ببینید کرولین اینجا اصلا هیچ آیدیایی نداره که بابا چند سالشه. فکر میکرد پیش خودش، یعنی اینقدر احمق فکر میکرد که بابا الان یه پسر 17-18 سال است، برای همین داشت انقدر احمقانه شهادت میداد. چیزایی که کرولین تعریف میکنه تماما چرت و پرته. درسته اون زمان دوربینی نبود و اون تایمی هم که بابا توی مغازه بود کسی ندید چه اتفاقی افتاده، ولی حالا من میخوام بهتون بگم بر چه اساسی اینا چرت و پرته. اول از همه بابا کلاً 3-4 دقیقه توی مغازه بود. چطوری توی 3-4 دقیقه وقت کرده بره ببینه چی میخواد، آدامس رو انتخاب بکنه، بعد دست کرولین رو بگیره، بعد بره پشت پیشخون خودشو بچسبونه بهشون، دل بده قلبه بگیره، بعدش بیاد این ور پیشخون دوباره وایسه. اینا همه تو 3-4 دقیقه. وقتی پسرعموش سرشون رو اینوری کردن دیدن بابا اینور پیشخون وایساده و یه حالت دوباره عادی. کرولینم هیچ حالتی توی چهرهش نداشت، تغییر چهره‌ای تو صورتش به وجود نیامده بود. این اولین باگ این استوری از سمت کرولین. مورد دوم، بابا اصلا تو این فازا نبود. یک پسری که شاید اصلا بلد نیست عملیات سکس یعنی چی، هیچ آیدیایی نداره واقعا. چطوری شد مثل یه مرد 20 ساله رفتار میکنه و یهو سکسی میشه و من بهت میخوام اینجوری کنم. مثلا این استوری با شخصیتی که همه آدم ها از بابا میشناسن و خود مادرش هم تعریف میکنه جور در نمیاد. یعنی خود من استناد میکنم به حرفهای صدها آدمی که زندگی کردن سالیان سال با بابا تا یک زنی که فقط 2-3 دقیقه یه پسر بچه‌ای رو دیده و از سیاه‌پوستا هم متنفره و داره حالا این حرفا رو میزنه. مورد بعدی، پسرعموها شاهد بودن. پسرعموهاش وقتی اومدن توی مغازه دیدن که بابا این ور پیشخون وایساده. چجوری تو الان داری میگی اومده بود اون ور؟ اصلا نمیشه. یعنی میدونی تایم بندی، این زمان بندی که این زن داره میگه و حرفهایی که راجع به بابا میزنه هیچ کدوم با هم جور در نمیاد. مامی رو هم توی جایگاه صدا میکنن و خیلی تحقیرش میکنن، کلی فلش بک میزنن به این که تو همسرت مشکل خشم داشت. آره اتفاقا توی آرمی هم رفته بود، به خاطر تجاوز و قتل اعدامش کرده بودن. تو که همچین همسری داشتی اصلا چیز بعیدی نیستش که حالا پسرت هم میخواسته به یکی تجاوز کنه. و عملاً تمام مدتی که مامی توی جایگاه وایساده بود و صحبت میکرد فقط و فقط داشت از سمت وکلای این دوتا قاتل خورد میشد و کلمات توهین‌آمیز تحمل میکرد. مذاکرات هیئت منصفه فقط 67 دقیقه طول کشید. علیرغم وجود شواهد فراوون بر گناهکاری این دو آدم و درخواست‌های گسترده اجرا شدن عدالت از
اطراف میسیسیپی، از ایالت‌های دیگه توسط مردم. این هیئت منصفه تشکیل شده از یک عالمه مرد سفید پوست تصمیم میگیرن که این دوتا قاتل بیگناهن و میتونن به زندگی عادیشون برگردن. سال 56 روی برایانت همسر کرولین تصمیم میگیره با یک مجله صحبت کنه، اما به یه شرط، به شرط اینکه اگر اصل ماجرا و حقیقت رو تعریف کنه مسئولیت قضایی داشته باشه و بابتش هیچ حکمی نگیره. به علاوه اینکه $4000 هم بابت این مصاحبه بهش میدن. واقعا من نمیدونم چی بگم. شما بزنی اینجوری به طرز فجیعانه یک کودک رو بکشی، بعد دادگاه برات برگزار شه، تازه بعد از این همه تلاش‌های مادرش توی دادگاه هم بهت بگن نه عزیزم شما گوگلی کاری نکردی، بیا برو. بعد با یه مجله صحبت کنی، شرط و شروط هم براشون بذاری، پولم بهت بدن، $4000 هم بهت بدن. خیلی این کیس عجیبه. حالا من میخوام داستان رو از زبون این آدم تعریف کنم که اون شب چه اتفاقی افتاد و این دوتا چی کار کردن. بعد از اینکه بوبو رو دزدیدن با یه ماشین وانت مانندی داشتن میبردنش. بوبو میتونست فرار کنه، میتونست از پشت وانت بپره پایین و فرار کنه. دلیلی که این کارو نمیکنه چون اصلا باورش نمیشد که این آدم‌ها انقدر وحشی باشن و بخوان چنین بلاهایی رو سرش بیارن و به قتل برسوننش. پیش خودش فکر میکرد که میخوان چند تا کتک بزنن، اوکی وای میسم کتکامو میخورم چون من کار بدی نکرده بودم و بعد برمیگردم به زندگی. روی میگه ما هرچی تلاش میکردیم که بترسونیمش، حتی یه ذره هم ابروهاش خم نمیشد، خم به ابروش نمی آورد. اون اصلا از ما نمیترسید و به طرز عجیبی شجاع بود. میبرنش پشت خونهشون، یه حالت انباری مانندی بود و شروع میکنن شلاق زدنش. روش‌های مختلف شلاق زدن رو روی بوبو امتحان میکنن، چون ما توی شلاق زدن روش‌های متفاوتی داریم. یه سری از این روش‌های شلاق زدنی که روی بوبو پیاده می‌کردن روش‌هایی بود که از جنگ یاد گرفته بودن، اما به طرز عجیبی بوبو توی هیچ کدوم از این ضربات فریاد نمیزد یا بهشون التماس نمی‌کرد. بوبو بهشون میگفت بی‌شرفا من از شما نمیترسم، منم مثل شماها خوبم. این دوتا قاتل یه ذره به هم نگاه میکنن، میگن خب چیکار کنیم که این واقعا بترسه؟ چه کاری میتونیم بکنیم که یک سیاه پوست همیشه به یاد داشته باشه؟ تصمیم میگیرن بوبو رو بیشتر شکنجه کنن. بهش میگن لباساتو درآر. بوبو خونریزی زیادی نداشت. اون مدل شلاقی که داشتن ازش استفاده میکردن بیشتر به جای اینکه باعث پارگی بشه باعث ورم کردن و کبودی میشد. برای همین هم جسد بچه رو وقتی پیدا کردن خیلی بدنش باد کرده بود، سوا اینکه توی آب بود پر از کبودی بود به خاطر میزان زیاد این نوع شلاقی که خورده بود. بهش میگن لباساتو درآر و لخت شد. من نمیدونم به بوبو تجاوز کردن یا نه. برای چی میگم نمیدونم؟ بعضا دارم موضوع تجاوز رو مطرح میکنم. ببینید توی چنین کیس هایی افراد جنایتکار اینا الان دارن به این بچه اعمال قدرت میکنن دیگه، دارن به قدرت نمایی میکنن، دارن بهش میگن که ببین ما از تو قوی تریم، ما از تو برتریم، تو پایین مایی و این حرفا. توی چنین مواقعی معمولا مردها شروع میکنن به تجاوز کردن و یکی از دلایل تجاوز همیشه توی کیس ها اون نیاز و میل و اشتیاق جنسی نیست، قدرت نمایی است. شخص مهاجم، اون مرد قاتل، اون مرد مهاجم نمیخوادش که نیاز جنسیشو فقط برطرف کنه، میخواد به قربانی نشون بده که من از تو برترم و برای همین دارم به تو تجاوز میکنم. خب توی این کیس هم ما داریم میبینیم این کار رو دارن با بوبو میکنن، دارن بهش قدرت نمایی میکنن. خیلی احتمال غریب و بعیدی نیست که به بوبو تجاوز هم کرده باشن. به علاوه این که اینقدر سریع خواستن سر و ته این قتل رو هم بیارن که اصلا جسد این بچه رو درست حسابی بررسی نکردن. این رو هم منشن کنم، حتی بررسی میکردن هم خیلی چیز زیادی دستگیرشون نمیشد چون وضعیت جسد خیلی افتضاح بود. با علم پزشکی اون زمان
فکر نمی‌کنم اصلا میتونستن تجاوز رو تشخیص بدن. ولی برای من عجیب بود چرا شما باید به این آدم بگید که حالا لخت شه. ولی اگرم تجاوز کرده باشن دیگه این بخشش رو نمیان توی مجله بگن. نه که خود مجله نخواد چاپ کنه، این قاتله نمیاد این حرف رو بزنه، چون میدونه آلردی خیلی ها هستن توی جامعه سیاه‌پوستا که ازش متنفرن. حالا دیگه تا این حد کیس رو میدونن که چه بلاهایی سر بابا آورده. اگر یه چیز جدیدی اضافه شه به اسم تجاوز ممکنه که اتفاقهای خیلی بدتری بیفته، پس ترجیح میده این رو کاور نکنه. به هر حال به گفته خودشون بعد از اون همه شلاق زدن به سرش شلیک میکنن، بدنش رو تیکه تیکه میکنن و با یه سری سیم خاردار میبندنش به هم، رهاش میکنن توی رودخونه به امید اینکه جریان آب ببرتش و اصلا جسد یه جا گم و گور شه. 72 ساعت بعد چند مایل پایین‌تر پسر بچه ها جسد بابا رو پیدا میکنن. انگار باید جسد این بچه میومد و آدم ها میدیدنش و بقیه ماجرا که ما شاهدش هستیم. درسته که عدالت برای بابا و مادرش درست برقرار نشد، اجرا نشد، اما بعد از این پرونده اتفاقهای خوبی هم افتاد. 1 سال بعد دادگاه میاد یک حکمی میده و تصمیم میگیرن که آموزش پرورش اون مناطق پایان بدن به این جداسازی‌های نژادی، به خصوص در مراسم دولتی. خب مرگ بوبو یک عامل اصلی و مهم بود برای چنین جنبش حقوق مدنی در آمریکا. 100 روز بعد اتفاق روزا پارکس میفته. قطعاً خیلیاتون باید داستان روزا پارک رو شنیده باشید. زنی که صندلی خودش رو توی اتوبوس نداد به یک شخص سفیدپوست، چون اون موقع این فرهنگ اینطوری بود که شما باید بلند می‌شدی از جات و جای نشستنت میدادی به یه شخصی که سفیدپوسته. روزا پارکس رو به عنوان مادر جنبش حقوق مدنی هم میشناسن. اگر که راجبش اطلاعاتی ندارید، من بنز کافی تایم پرونده زیاد شده و خیلی دیگه جاش نیست توی این کیس داستانش رو بگم. حتما دعوتتون میکنم راجبش مطالعه کنید. داستان بسیار جالب و خوندنی داره. 9 سال بعدش یه قانون جدیدی اومد تو سال 64 که بسیاری از اشکال تبعیض نژادی و جداسازی رو غیر قانونی اعلام کرد. سال 65 اجازه رأی به خیلی از افراد سیاه‌پوست داده شد. مامی تا سال 2003 زنده بود. سال 2003 بر اثر نارسایی قلبی از دنیا میره. هیچ وقت توی زندگیش این دردی که به خاطر چنین مرگ وحشتناکی مرگ پسرش رو تحمل میکرد نتونست یک لحظه کنار بذاره، اما همیشه در برابر این ناعدالتی و نژاد پرستی ایستاد. همیشه در جنبش‌های اعتراضی مختلف شرکت میکرد. نماد شد برای خیلی ها. کتاب نوشت در این باره. سال 2017 یک اتفاق جالبی میفته. یک نقاش سفیدپوست نقاشی میکشه از تابوت بوبو. این نقاشی میره توی موزه و یک اتفاق دیگه خیلی جنجالی تر میکنه این نقاشی رو. یک آقای آفریقایی آمریکایی با یک تیشرتی، عکسش رو براتون گذاشتم که محتواش بر علیه نژاد پرستیه، جلوی نقاشی وای میسه، عکس میگیره. این عکس خیلی جنجالی میشه و یک اتفاقی میفته که توی سال 2017 خیلی هایی که داستان امت یا همون بابا به گوششون نرسیده بود دوباره راجبش تحقیق کنن، راجبش مطلب بخونن و با این اتفاق واقع بیشتر آشناشن، با دردی که سیاه‌پوست‌ها در طول تاریخ کشیدن بیشتر آشناشن. مستندها و فیلم‌های سینمایی زیادی در رابطه با این پرونده ساخته شده. جدیدترین فیلمی که ازش ساختن اسمش تیل هست. اینجا من براتون پوسترش رو میذارم. اگر اشتباه نکنم برای سال 2022. بسیار فیلم قشنگیه. حتما ببینید. یک مینی سریال هم ازش ساختم. من اون مینی سریال رو هنوز فرصت نکردم ببینم. اینجا براتون میذارم. فکر کنم اسمش Let the World See بود. حالا من کاورش رو واسهتون میذارم. کتاب‌های خیلی زیادی هم در رابطه با امت نوشته شده. خیلی زیاده. من وقتی داشتم براتون سرچ میکردم دیدم حداقل 10 تا کتاب در دسترس هست، شاید بیشتر. اگر اهل مطالعه باشید، هر نویسنده‌ای رو که دوست داشته باشید میتونید برید و این واقعه رو خیلی مفصل تر بخونید. پرونده ما به اتمام رسید.
میدونم که پایان این پرونده اونجوری که شاید خیلیامون انتظار داشتیم نبود، اما من دوست داشتم این کیس رو کاور کنم، دوست داشتم تو بخش کیس هام داشته باشم، به خاطر اینکه واقعیت دنیا همینه و قرار نیست همیشه تمام ظلم ها همون لحظه به یک جوابی برسه. توی دنیا همیشه تغییرات بزرگ به خاطر ظلم هایی شده که به بعضی از آدم ها شده، صورت گرفته و حالا شاید همون موقع مجازاتی برای اون شخص در نظر نگرفتن، اما بعداً تغییرات زیادی به وجود اومده. این کیس هم جزو همون کیس ها بود. درسته مامی تا همون سال 2003 که زنده بود شاید دنیا رو اون جوری که باید باشه ندید. ما الان تو سال 2024 هم هنوز خیلی تبعیض نژاد زیاد داریم، ولی به هر حال بهتر از سال 2003 شده و امیدوارم 30 سال دیگه، 20 سال دیگه، 50 سال دیگه بهتر از امروز این سالها باشه. اما مرگ ایمت خیلی چیزها رو تغییر داد. شجاعت مامی برای من بی‌نظیر بود توی این پرونده. مدل تربیت کردن پسرش در اوج ظلم، اوج نژاد پرستی دیگران واقعا برای من تحسین برانگیز بود. و با اینکه پرونده بسیار تلخی بود، راجع به یک کودک نوجوان هم بود، من اول کیس هشدار ندادم چون دوست داشتم این پرونده رو همتون گوش کنید، حداقل مخاطبان من. به نظرم خیلی مهمه که ما این چیزها رو بدونیم، تاریخ رو مطالعه کنیم و اشتباهات احمقانه گذشتگانمون رو تکرار نکنیم. این مهمترین اصل توی پیشرفته. این کیس پنجمم میمونه توی یوتیوب به یادگار با کامنت های زیبای شما. برام بنویسید هر نظری راجع به کیس داشتید. ویدیو رو باید تموم کنم ولی دلم پیشتونه و میخوام بیام سریع کامنتاتون رو بخونم و جواب بدم. تا ویدیوی بعدی بدرود، مراقب خودتون باشید.